رفقا سلام. تو این ویدیو قرار با هم دیگه قطعه مهم از موتور خودرو رو بیشتر بشناسیم. بوش در موتور XU7 بوش تر وجود داره. تو این ویدیو تمام اطلاعات و جزئیاتی که راجع به این قطعه باید بدونید رو خدمتتون عرض میکنم. این ویدیو تا انتها مشاهده کنید. خب رفقا، بوش خشک در سیلندرهای استفاده میشه که جنس بلوکه سیلندر از شدنه و بوش تر مثل همین در سیلندرهایی استفاده میشه که جنس بلوکه سیلندر از آلومینیوم و بر روی خودروهای 405 پارس، سمن، 206 تیوتری، زانتیای 1800 و پژو 504 و همچنین رنو 5 های قدیمی وجود داره. قدرت خنک‌کاری در بوش تر از بوش‌های خشک بیشتر هستش و تبادل آب چون اطراف بوش مایع خنک کننده وجود داره باعث میشه که خنک‌تر بمونه. دقت کنید که مجراهای آب در بلوکه سیلندر در اطراف بوش‌ها هستند که از مزایای خنک شدن بوش‌ها به دلیل جریان آب در اطراف اون هستش. اگر این قسمت که یک اورینگ داره، ببینید این اورینگ دور بوش اینجا می‌بینید خب سیاه ریز هم هستش. این اورینگ در این قسمت در دور بوش در واقع قرار داره که در قسمت زیرین بوش اگر پاره بشه یا نشیمنگاه بوش در قسمت داخلی بلوکه خورده بشه، از قسمت پایین آب وارد محفظه روغن میشه و آب و روغن مخلوط میشه، اصطلاحاً آب روغن قاطی میکنه. دقت کنید که در موتورهای جدید بوش‌ها به صورت پرسی و ریخته‌گری تولید میشن و دیگه قابل جدا شدن نیست. اما تو موتورهای XU طراحی به شکل جدا شدن بوش هستش. عیوبی که روی بلوکه سرسیلندر اتفاق میفته همین خوردگی در نشیمنگاه بوش‌ها که با گذشت زمان این خوردگی وجود داره. چون جنس بلوکه سیلندر از آلومینیوم هستش، اما اگر در موتور از ضد یخ استفاده بشه خوردگی بلوکه سیلندر به حداقل میرسه و عمر مفید بلوکه بالاتر میره تا حدود 17-18 سال عمر اون افزایش پیدا میکنه. اما اگر فقط آب باشه باعث خورده شدن بلوکه میشه و این مشکلات بسیاری برای موتور ایجاد میشه. همچنین ترک برداشتن بلوکه سیلندر در موتورهایی که بوش تر هستن یه عیب دیگه هستش که در این صورت باید بلوکه تعویض بشه. جوشکاری قسمت‌های ترک خورده کار استاندارد و صحیحی نیست، اما برای مدتی جلوی در واقع این ایراد گرفته میشه، ولی بعد از مدتی ممکنه دوباره از قسمت‌های دیگه یا از همین قسمت‌های جوشکاری شده ترک به وجود بیاد. همچنین در قسمت‌های پیچ‌های نگهدارنده سرسیلندر بلوکه سیلندر ممکنه ترک ایجاد بشه. عیب دیگه هم که وجود داره اینه که در بوش تر چون بوش‌ها از سطح بلوکه سیلندر 0.3 میلیمتر بالاتر هستند، عمل آببندی واشر سرسیلندر به درستی انجام نمیشه و به همین دلیل هستش که در صورت غفلت از نظر دمایی واشر سرسیلندر به سرعت سوخته میشه و از طرفی هم بعد از گذشت یک زمان به مرور زمان حتی اگر واشر سوخته نشه در واقع واشر سرسیلندر آسیب می‌بینه و فرسوده میشه. اگر ماشین شما موتور XU7 داره و روغن سوزی، کم کردن روغن، کمپرس پایین یا صدای تق تق از موتور داری، خیلی احتمال داره مشکل از بوش ها باشه. ببینید بوش ها در واقع استوانه های فلزی داخل سیلندر هستن که پیستون داخل اون حرکت میکنه و این هم پیستون داخل اون حرکت میکنه. خب وظایف اصلی بوش ها ایجاد مسیر حرکت پیستون، حفظ کمپرس، جلوگیری از سایش بلوک و افزایش دوام موتور هستش. موتور XU7 بوش تر داره، یعنی تماس مستقیم با آب رادیاتور هستش که
در اطراف این بوش‌ها مایع خنک کننده یا آب رادیاتور در حرکت هستش. در قسمت پایین بوش‌ها این قسمت‌ها یک اورینگ وجود داره که بسیار کارایی مهمی داره در حفظ کمپرس و نشتی نداشتن آب و وارد نشدن آب به قسمت سرسیلند و ورود آب به روغن. همچنین تعویض بوش در XU7 راحت‌تر از موتورهای بوش خشک هستش ولی ظرافت بیشتری لازم داره. اگر خراب بشه این بوش‌ها، چه جداره داخلی اونها چه محیط بیرون اورینگ‌های اون، روغن سوزی شدید دارید. کمپرس پایین در یک یا چند سیلندر مشاهده می‌کنید. وجود روغن در ضد یخ و یا ضد یخ در روغن هستش که مشکل اورینگ‌های بوش یا واشر سرسیلند هم ممکنه باشه. بخار سفید و دائمی از اگزوز دارید. صدای تق پیستون در دور سرد میشنوید. خط افتادن روی بوش‌ها باعث میشه که روغن سوزی شما مشاهده کنید. اون هم به دلیل در واقع ساییدگی رینگ‌های دور پیستون هستش که اگر این رینگ‌ها دور پیستون ساییده باعث استحکاک نامناسبی داشته باشن در اثر کمبود روغن یا در واقع مشکلات دمای بالا، باعث میشه که روی بوش‌ها خط بیفته. بعضی مواقع لبه‌های بوش‌ها دچار خوردگی میشه و باید اون را هم دقت کنید. دلایل اصلی خرابی بوش در موتور XU7 دمای زیاد موتور هستش که بعضی مواقع در اثر خرابی واشر سرسیلند، رینگگیری اشتباه، روغن بیکیفیت یا دیر تعویض کردن روغن، نصب اشتباه بوش یا کف تراشی نادرست، استفاده از ضد یخ نامرغوب و همچنین هنگام پرس بوش اگه دقت نکنه مکانیک ممکنه دچار مشکل بشه. نکاتی که باید خدمتتون عرض کنم، اگر مایع شیری رنگ در روغن موتور دیدید یا واشر سرسیلند سوختگی داره یا اورینگ دور بوش مشکل پیدا کرده. اگر نگاه کردید سرسیلند رو باز کردید دیدید مثل این مورد واشر سرسیلند از این ناحیه نگاه کنید دچار سوختگی شده، یعنی مشکل از همین واشره. اما اگر دید ضد یخ درون روغن هستش و درب روغن ریزه که باز میکنید مایع سفید رنگ میبینید، مثل این حالت که برای این موتور اتفاق افتاد و دیدید که واشر سرسیلند سالمه، مثل این سوختگی نداشت، مطمئن باشید که اورینگ های دور بوش دچار مشکل شد. وقتی سرسیلند رو باز کردی حتما یک خطکش روی این باید بذارید، حالا توسط تراشکار یا خودتون، که محل نشستن بوش ها و سطح اون رو نسبت به بلوکی سیلندر استاندارد کنید. اگر دیدید در این حالت مثل این موتور اطراف بوش به شدت سولفاتی آب یا جرم دیدید، حتما بوش ها رو باید در بیارید، پیستون ها در بیاد و در واقع سرویس کامل بشه. نکاتی هم که برای تعویض بوش ها باید خدمتتون عرض کنم، همیشه بوش جدید باید با رینگ جدید و پیستون جدید عوض شه. اورینگ های اون رو حتما باید تعویض کنید. دهانی بوش ها رو قبل از نصب گرم نکنید. سیت بوش رو حتما تمیز و صیقلی بدید. ارتفاع لبه بوش رو بعد از نصب کنترل کنید. پیچ های سرسیلند رو حتما نو ببندید و با تورکمت صرف کنید. بعد از تعمیر یک سرویس کامل ضد یخ و روغن باید انجام بشه. هنگام بستن سینی و کارتر از چسب مرغوب استفاده کنید و زیاد هم چسب استفاده نکنید. آقا ممنونم که این ویدیو تا مشاهده کرد. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لایک و کامنت فراموش نشه. این ویدیو هم برای دوستانتون بفرستید. موفق و مؤید و پیروز باشید.